وزارت حج و اوقاف و عالمان دین میگویند برای جلوگیری از افراطگرایی و خشونت روزافزون در کشور نیاز است تا از لحاظ فکری مبارزه صورت گیرد. وزیر حج و اوقاف افغانستان میگوید تاکنون هیچ گونه مبارزه جدی در برابر گروه‌های افراطی در کشور صورت نگرفته است. فیض محمد عثمانی در آغاز نشست 3 روزه عالمان دین روز شنبه در کابل روی تجدید نظر در رابطه با روند مبارزه با افراطگرایی تاکید کرده گفت برای رسیدن به این هدف به تهیه یک استراتژی جدید نیاز است. در روندی که تاکنون بوده است تجدید نظری جدی صورت گیرد و استراتژی تازه‌ای از نظر علمی و معرفتی تهیه و تدوین گردد. روش معرفتی در برخورد با افراطگرایی می‌طلبد که تجارب دیگر کشورهای اسلامی چه نظری و عملی مورد مطالعه قرار بگیرد. آقای عثمانی افزود که باید در این نشست 3 روزه عالمان دین ابعاد مختلف افراطگرایی به بررسی گرفته شده و طریقه های کوتاه مدت و دراز مدت به هدف مبارزه با آن مشخص گردند. عالمان دین در حال تلاش می‌کنند تا راه حل برای جلوگیری از افراطیت دریابند که گفته می شود گاه شماری از عالمان خود نیز شکار افراطیت شدند. محمد محق یکی از مشاورین رئیس جمهور غنی که در این نشست حضور داشت گفت جنگ جاری به خاطر آنکه اهداف مقدس نداشته روی همه ابعاد جامعه تاثیر ناگوار بر جا گذاشته. جنگ است که به خاطر بدنامی دین ماست، جنگ است که به خاطر چاهای نفت و گاز و پترول امثال اینها برآ افتاده است، جنگ است که در آن مافیای استخبارات و جنرال ها و کرنیل ها سود میبرند. این جنگ اسلام نیست، این جنگ به خاطر دین و مقدسات ما نیست، این جنگ به خاطر منافع قدرت و سلطه و ثروت و امثال اینهاست. از سوی همشماری از عالمان دین بررسی دلایل افراطگرایی را در جلوگیری از آن مؤثر می‌دانند. محمد ایاز نیازی یکی از آنان. علما کولی شي چې د افراطگرایی یا د ترهګري په مقابل کې علمي دلایل، علمي اسناد چې کوم قناعت بخش وي خلق ته وړاندې کړي او خلک پوه کړي او حتی د دروازه خلاصه شي. زه طرفدار د دې یم چې هر شی د دیالوگ نه او د گفتگو نه د تفاهم نه هر مشکل حل کیږي. برخی از عالمان دین میگویند که جنگ‌های جاری در شمار از کشورهای اسلامی و ربط دادن آن به دین از دین اسلام تصویر نادرستی را ارائه کرده و عالمان افغانستان و جهان باید در این ارتباط صدا بلند کنند.